سلام سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ خسته نباشید. چیکار میکنی با ویدیوها؟ در چه حالی؟ میبینین، نگاه میکنین، خوشتون میاد ازشون؟ بر من حتما کامنت بذارین، منو راهنمایی کنین تو این مسیری که دارم میرم. چیکار کنیم بهتره؟ به چه کاری به درد شما بیشتر میخوره و چه مسیری شما رو به هدفتون نزدیکتر میکنه؟ امیدوارم که حالتون خوب باشه و یادتون نره لایک و کامنت و سابسکرایب. ممنونم، مرسی. درس امروزمون راجع به اختلاف فشار بین دو نقطه از یه مایع است. فرض کنین شما اول مثلا یه جسمی رو در عمق به فرض 2 سانتی متری گذاشتین، بعد حرکتش میدین، این عمق رو تغییر میدین، میخواین ببینید در عمق مثلا 2 سانتی و 10 سانتی متری اختلاف فشار بین این دو نقطه چقدره. اول فرمول رو بهتون بگم. وقتی میگه اختلاف فشار، خب از اسمش پیداست، یعنی باید فشار رو بین دو نقطه چیکار کنیم؟ از هم کم کنیم، یعنی P2 منهای P1. گفتیم تو ویدیوی قبلی که هر چقدر فشار در واقع بخوایم بیشتر باشه باید عمق رو بیشتر کنیم. گفتیم ارتفاع یا عمق با فشار رابطه چی داره؟ مستقیم. حتما P2 در عمق بزرگتر، فشار بیشتر، منهای P1 در عمق کمتر، که اینا رو از هم دیگه کم میکنیم. بچه ها دوباره مساوی میشه با همون فرمول معروف فشار در مایعات که چی بود؟ رو هاش بود، یعنی رو چگالیه باز شتاب جاذبه که همیشه دهه و ارتفاع هم که واحدش باید حتما متر باشه اگر چگالی کیلوگرم بر متر مکعب باشه. پس فشار در ارتفاع H2 یا H2 منهای فشار در ارتفاع H1 مساوی هستش با رو هاش. هاش اینجا چی میشه؟ هاش اختلاف H2 منهای H1، یعنی شما میتونید اول ارتفاع ها رو از هم کم کنید، وقتی حاصلش رو پیدا کردید یه ارتفاع به دست میارین میذارین به عنوان رو هاش. کار دیگه هم میشه انجام داد، راه دیگه هم داره ولی این آسون ترینشه. راه دیگهش اینه که شما بیاین یه بار مثلا فشار در نقطه H2 رو پیدا کنیم، بگیم P مساوی رو H2 تموم شد. یه بار P1 مساوی رو H1 رو پیدا کنیم، اینم تموم شد. از همدیگه اینا رو چیکار کنیم؟ کم کنیم. ولی این فرمول انگار اومده اینا رو فاکتور گیری کرده، گفته رو H2 منهای H1، یعنی به جای اینها شما میتونید H2 منهای H1 رو قرار بدید. پس این میشه فرمول اختلاف فشار بین دو نقطه در یک مایع. هرچی گفتیم در عمق پایین تر میریم فشار بیشتری داریم، مقایسه میکنیم بین دو نقطه 1 و 2 ببینیم اختلاف فشار چی میشه. حالا این فرمولی که گفتم و بهترین راه یادگیری فیزیک بچه حل تمرینه. شما باید دست به قلم بشین، خودتون حل کنین. بعضی وقتا بچه ها سوال رو از رو میخونن. یادتون باشه وقتی سوال رو میخونین شاید یه درصد کمی رو یاد بگیرین ولی هیچ وقت مسلط به اون مسئله نمیشین. ولی وقتی مسئله رو حل میکنین، درگیرش میشین، فرمول مینویسین، تازه اونجا معلوم میشه که شما چه ایراداتی تو مسئله دارین. به فرض میگه تفاوت فشار وقتی از عمق 1 متری یک دریاچه به عمق 5 متری اون میرید چقدره؟ خب اولا داره میگه تفاوت یا اختلاف فشار، پس مطمئناً P2 منهای P1 میشه مجهول مسئله. من تو داده ها علاوه بر چیزایی که بهم داده، چیزایی که ازم خواستم مینویسم که گیج نشم مسئله چی میگه و چه فرمولی به درد من میخوره. حتما شما هم یادداشت کنید. وقتی از عمق 1 متری، یعنی عمق یا ارتفاع اولیه‌مون بچه‌ها 1 متر، تبدیل واحد نداره، به عمق 5 متری میرین. عمق بزرگترمون بچه ها 5 متره. خب میخوایم ببینیم چه تفاوت فشاری بین این دو عمق وجود داره. اول من میتونم بیام بگم خب ارتفاع من میشه اختلاف این دوتا ارتفاع، یعنی 5 رو از 1 کم میکنم میشه چقدر بچه ها؟ 4 متر. چون متر تبدیل واحد نداریم دیگه میذاریم تو فرمولی که بهتون گفتم الان. P2
منهای P1 مساویه با رو ژ. میدونید توی دریاچه آبه و چگالی آبم مسئله به شما داده 1000. خب می نویسم P2 منهای P1 مساویه رو آب 1000، شتاب جاذبه همیشه 10، عمق ما بچه ها دیگه 5 منهای 1 یعنی 4. همه اینا رو در هم ضرب میکنیم میشه 40,000 پاسکال. اختلاف فشار بین عمق 1 و عمق چقدر بچه ها؟ 5 متری. یعنی من تو عمق 5 متری حتما 50,000 پاسکال فشار داشتم، تو عمق 1 متری 10,000. 50,000 رو از 10,000 که کم کنیم میشه 40,000. ولی این فرمول کار ما رو ساده تر و راحت تر میکنه. حالا این یه مدل مسئله بود که بهتون گفتم. ممکنه اینجوری بچه‌ها به شما سوال بده که شکل داده باشه. یعنی مثلا یه مثلثی، یه جسم مثلثی شکلی رو اومده داخل یه مایعی که چگالیش 200 کیلوگرم بر متر مکعب قرار داده. میگه در سوال زیر اختلاف فشار بین دو نقطه A و C رو پیدا کنید. اون دانش آموزای باهوش و زرنگ اول نکته های سوال رو زیرش خط میکشن. ببینید نکته این سوال هم دو نقطه آ و سیه. ببینید الان آ اینجاست، سی اینجاست، اینم که بیه. ما میگیم اختلاف فشار بچه ها همیشه منظورمون فاصله عمودی، یعنی اصلا همیشه اچ میذاریم میگیم ارتفاع، یعنی فاصله عمودی. من الان اینجا فاصله عمودیم آسی نیست بچه ها، چون این یه حالت شیب داره. باید فاصله عمودی رو پیدا کنم بعد مسئله رو حل کنم. یعنی ارتفاع رو تو این مسئله انگار ندارم. چجوری پیدا میکنم؟ میگم خب مگه من اینجا یه مثلث قائم الزاویه ندارم؟ تو این مثلث قائم الزاویه وترش رو داده 13 سانتی متر، یه ضلعش رو داده آبی 12 سانتی متر. فاصله عمودی بین آ تا سی در واقع برابر هستش با ضلع BC. چجوری پیداش کنم؟ از قضیه فیثاغورس. قضیه فیثاغورس میگه وتر به توان 2 مساوی مجموع مربعات دو ضلع دیگر. جاگذاری کنیم. وترمون 13 به توان 2، آبی 12 به توان 2، BC رو ندارم خودش رو می‌نویسم. به توان میرسونم. 13 به توان 2 169 میارم این ور، 12 به توان 2 144. وقتی میاریم این ور علامت منفی میشه، از هم کم میکنیم. یادمون نره که باید جذرش هم بگیریم. جذر 25 میشه 5، یعنی BC ضلع در واقع عمودمون که همون فاصله عمودی نقطه آ تا سیه شد 5، ولی واحدش بچه سانتی متره. یعنی ارتفاع رو پیدا کردید، فقط حواستون باشه باید تبدیل واحدش رو هم انجام بدید. خب مسئله من هنوز تموم نشده. سوال گفته بود چی برام پیدا کن؟ اختلاف فشار بین دو نقطه آ و سی. من تا اینجا فاصله عمودی این دو نقطه رو پیدا کردم. میذارم تو فرمولی که بهتون گفتم، یعنی میگم P2 منهای P1 مساوی هستش با رو ژ. P2 منهای P1 که مجهول مسئله ماست نداریمش. چگالی بچه ها 200 کیلوگرم بر متر مکعب قرار میدیم. شتاب جاذبه 10، یادمون باشه این 5 سانتی متر بود. میتونید همینجا بچه ها تقسیمش کنید به 100 یا بگید ضرب در 10 به توان منفی 2. صفرا رو اگر ساده کنید اختلاف فشار بین دو نقطه میشه 2 ضرب در 10 20، 20 ضرب در 5 میشه 100. این دوتا صفر رو به فرض من با این دوتا صفر زدم. واحد اختلاف فشار هم مثل خود فشار بر حسب چی به دست میاد؟ پاسکال. پس یادتون باشه توی فرمول رو هاش فاصله عمودی بین دو نقطه است. این سوال خیلی خیلی خوب کار کنیم بچه ها، جز سوالای مهم شماست در مورد فشار و خوب اینو یاد بگیریم. امیدوارم این ویدیو به دردتون خورده باشه، حسابی ازش استفاده کرده باشین. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. خسته نباشین. خدا نگهدار.